سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه آموزش سایت تریدینگ ویو. خب میریم سراغ چارت و ادامه توضیحاتی که در خدمتتون بودیم. خب ما تا جلسه قبل رسیدیم به ابزارهایی که سمت چپ وجود دارن و این منو رو خدمتتون بودیم. رسیدیم به این چهارتای پایینی. خب قسمت والیوم پروفیت داشتیم. خب فیکس رنج والیوم پروفیت میومد یه بازه رو، تراکم کندلی رو نشون میداد، ولی توی گزینه پایین تر میاد از اونجایی که شما موستون رو کلیک سمت چپ میکنید به بعد رو تراکم ها رو نشون میده و نشون میده که ما در این خط قرمز رنگ افقی بیشترین میزان کندل رو از این لحظه به بعد داشتیم که خب اگر در کنارش ارزم به حضورتون که حجم واقعی هم باشه، خب میتونه خیلی مفید و کار بردی باشه و این هم از این ابزار. حالا برای اینکه بخوای ناحیه مقاومت یا حمایت هم بکشید میتونه شاید براتون مفید باشه. این ابزار هم خدمتتون گفتیم. بریم سراغ ابزار بعدی. پرایس رنج رو داریم که یه تفاوتی با خطکش داره. پرایس رنج، ببینید اگر شما خطکش رو برای اندازه‌گیری یک لگ حرکتی و یک گام حرکتی و یک موج حرکتی بکشید، مثلا از این ابتدا تا این انتها، و اگر بخواید یک تحلیل دیگه، یک خط دیگه، یک ناحیه دیگه بکشید یا یک خط روندی بکشید، ببینید به محض اینکه من میام این کارو بکنم پاک میشه. ببینید دیگه خطکش من رفت. ببینید برای اینکه این اتفاق نیفته شما میتونید از این ابزار استفاده بکنید که پرایس رنج هست، که تفاوتش اینه که این دیگه پاک نمیشه. ببین هر چقدر من اینجا چارتم رو کلیک بکنم یا اگر خطی رسم بکنم، دیگه برای من این پرایس رنج هستش و میتونم ازش استفاده بکنم. خب بریم سراغ گزینه پایینی دیت رنج که میاد تاریخ رو به همین صورتی که خدمتون گفتم انجام میده و اینجا اطلاعاتی که داریم میگه که 132 تا کندل هست، بارس هست، 11 ساعت طول کشیده از اینجا تا اینجا و حجمش رو هم اومده براتون گفته. اینجا هم درصد تغییرات رو گفته، سمت راست به پیپ گفته، وسط پرانتز به درصد گفته و سمت چپ هم اومده تفاضلی که خدمتون گفتم رو انجام داده. تفاوتش با خطکش اینه که این از بین نمیره، پاک نمیشه. دیتا رنج دیتا اند پرایس رنج رو داریم که این دوتا همزمان هستش که خب منم خیلی ازش استفاده میکنم و خیلی جاها کاربردی میتونه باشه برای اینکه شما بخواید یک لگی رو اندازه گیری بکنید بدون اینکه از پاک بشه و بعد از اینکه تحلیلتون انجام میدید پاک نمیشه و این خب گزینه خیلی خوبیه. میریم سراغ پترن ها و المانی که در بالا قرار داره. دقت داشته باشید که این الگوها و این ابزار برای کسایی که هارمونیک کار هستن، برای کسایی که الیوت کار هستن، برای کسایی که سبک کلاسیک کار میکنن بیشتر کاربرد داره. خب نمیدونم تا به اینجای دوره سبک‌های آموزش، سبک‌های ترید رو یاد گرفتید یا نه، ولی سعی میکنم ویدیوهای خیلی پیشرفته تری در این خصوص براتون رکورد بکنم تا خدمتتون بگم. ببینید تریدر هایی که از الگوها و پترن های کلاسیک استفاده میکنن میتونن از اون ابزار استفاده بکنن. اجازه بدید حالا من یک الگوی کلاسیکی یا هر چیزی پیدا بکنم اینجا و براتون رسمش کنم. ببینید اینجا الان ما یک هد اند شولدر داریم که میتونیم از این پترن ها گزینه هد اند شولدر رو انتخاب بکنیم. میتونیم از لگ و شروع موج اول شروع بکنیم. اینجا شونه سمت چپ رو میکشیم، با استفاده از کلوز باشه خب بهتره، و میایم سر رو میکشیم، هد رو میکشیم، باز از کلوز باشه بهتره و میایم شونه سمت چپ رو میکشیم. داشتم اشتباه کشیدم و تمام. ببینید اگر ما بخوایم یک پترنی رو نشون بدیم، یک الگویی رو نشون بدیم، یکی از کاربردهایی که داره این فرمت هست که در تریدرهایی که کلاسیک کار میکنن میگن که زمانی که ما
بیایم خط افقی سمت چپ رو بشکنیم، این پایین رو میتونیم به اندازه قاعده سمت چپ که از اینجا تا اینجا باشه یک حرکت داشته باشیم. یعنی دیدگاه اینه که در سبک کلاسیک اگر ما الگوی هدن شولدر داشته باشیم و اگر این قاعده شکسته بشه، ما میتونیم یک گام دیگه، اجازه بدید من کپی بکنم، یک گام دیگه حرکت رو به پایین رو داشته باشیم و میبینید که دقیقا اومده تارگت رو زده، میبینید. و اینجا هم موقع شکستن یک گره معاملاتی به تریدرها داده. ببینید کسی که کلاسیک کار هست اینجوری کار میکنه. حالا کسی که RTM کار میکنن که اصلا جور دیگه ای ترید میکنن. کسی که RTM کار میکنن اصلا دیدگاهشون اینه که ما از این پترن اسمش رو چیز دیگه ای میذارن و نقطه ورودشون خب خیلی بالاتره و نقطه ورودشون تقریبا اینجاست. و کسایی که با سبک آقای البورکس هم کار میکنن یه دیدگاه دیگه ای دارن. حالا هر کسی بازار یه جوری میبینه که میان کلاس ها رو به هم وصل میکنن و میگن که اینجا ما الگوی MTR داشتیم و با استفاده از این الگو وارد بازار میشه. ولی اگر بخواید پترن ها رو نشون بدید با این الگوها میتونید این کار رو انجام بدید. اگر من تریانگل پترن رو بخوام حالا یه دونه دیگه اینجا پیدا بکنم و یه دونه قشنگش رو هستا، ولی میخوام یه دونه خیلی خوشگلی که قشنگ باشه رو بهتون نشون بدم. حالا از شانس ببینید اینا همه هست خب، ولی خب برای کسایی که تازه کار هستن شاید دیدن یه سری الگوها سخت باشه. حالا اون چیزی که میخوام و نمیتونم پیدا بکنم، اون پترنی که خیلی اونقدر هم سخت نیست و من دارم یه مقدار سخت. ببینید همین اینجا ما یه دونه الگوی پترن ویج داریم، ولی اون چیزی که شیک باشه رو پیدا نمی کنم. همیشه هم حواستون باشه پترن ها قرار نیستش که شیک و خیلی ترتمیز اتفاق بیفتن و میتونن خیلی زشت هم اتفاق بیفتن، کار خودشون هم بکنن. آها یه دونه پیدا کردم خوشگل. ببین این یکی از تری درایو های خوشگلی هستش که الگو تصفیه هست که اتفاق افتاده. حالا بر اساس دیدگاه حرکت کرده یا نه رو دیگه کاری نداریم، که شما میتونید موج A رو به B وصل کنید و موج C هم که اینجا تموم شده و تموم. ببینید حالا من باز اشتباه کشیدم، موج C این بود، من باید موج C رو اینجا میکشیدم. ببینید یه موج A ریخته، یه موج B رفته بالا و یک موج C هم برگشته که شما پترن رو به این صورت میتونید بکشید. که این خب یکی از تریانگل هایی هستش که بعد از بریک اوت میتونید کار بکنید. من خودم چی کار میکنم؟ من خودم از این پترن ها استفاده نمیکنم، خودم میام از خط روند استفاده میکنم. برای من خیلی میتونه کاربردی تر باشه. البته اینجا یه سری بریک اوت های فیک هم داشتیم و این ناحیه رو میکشم و بعد از بریک اوت و کندل دنبال کننده خوب میشه وارد معامله شد که خب پترن هم میتونید استفاده بکنید دیگه. و اینجا ما میتونیم یه موج ABC D دیگه هم اینجا یه دونه داریم که استفاده بکنیم، موج A، موج B، C و تمام. این هم یکی از الگوهایی هستش که خب باز من اگر بخوام این رو با خط روند بکشم خیلی قشنگتر میتونم بکشم و برای من این مثلا الگو بهتره. زیاد اونقدر این همونه ها، میگم اونقدر وسواس به خرج نمیدم. یا اگر بخوام خیلی دیگه در تایم فریم پایین تر بهش نگاه بکنم، این میتونه الگوی تریانگل من باشه. خب پترن ها رو بس بهتون گفتم که حالا پترن تریانگل پترن هست و هدن شولدر رو گفتیم و این الگوی فکر میکنم شارپ هستش برای کسایی که هارمونیک کار میکنن، که خب بر اساس نسبت های ارزم به حضورتون که مثلثاتی میان این کار بکنن. سبکی هستش که خب سالهای سال دارن عزیزان استفاده میکنن که از 3 موج تشکیل میشه که میتونن بذارید الگوی شارک خوبی رو بتونم
البته من ببینید اینجا صرفا مثال زدم و این باید خیلی زوایاش دقیق باشه که خود الگوی هارمونیک بر اساس زوایا، بر اساس میزان اصلاح فیبو میاد. فکر میکنم 6 تا یا 7 تا شاخه دسته‌بندی میشه که خب میان الگوهای ارزم حضورتون که هارمونیک رو تقسیم بندی میکنن. پس اگر خواستید تو هارمونیک کار بکنید اینها میتونه کمکتون بکنه، ولی باز من همونجور که خدمتتون گفتم با کشیدن پترن ها به صورت دستی خیلی راحت هستم. اگر خواستید مثلثی یا 3 درایوی بکشید این میتونه خیلی کمکتون بکنه. حالا بریم یک 3 درایو بهتون مشخص بکنم. تفاوت بین 3 درایو ها و پترن ها خب خیلی مسئله ساز هستش و جایی نیستش که الان جاش نیستش که شما بخواید تفاوت اینها رو بدونید که مثلا چه فرقی بین تریانگل و 3 درایو هست و الی آخر. صرفا ما میخوایم اینجا عرضم به حضورتون که یاد بدیم که چجوری با ابزارهای تردین ویو کار بکنید. بذارید بریم روی ارز دیگه. رو طلا فکر میکنم خیلی بتونیم خوشگل تر کار بکنیم در تایم فریم. حالا هر چی که بخوایم میتونیم این کار رو انجام بدیم. من یک 3 درایو هم پیدا بکنم، 3 درایو هم بکشم. ببینید بعد از یک حرکت شارپ و اسپایک معمولا ما 3 درایو داریم. الگوی تسویه بازار رو یه دونه پیدا کردم. ببینید اینا چشه. یه حرکت اسپایک، درایو 1، درایو 2، درایو 3 و ریزش. ببینید این الگوی 3 درایو هست که اگر من بخوام این رو رسم کنم، درایو اول، درایو دوم، درایو سوم و اصلاح، که خب اینجا نسبت‌های اصلاح و نسبت‌های فیبر هم داره بهتون میگه که خب خیلی قشنگ میتونه باشه. این هم الگوی 3 درایو هستش که میتونه حالا تا 5 تا درایو هم باشه. حالا اسمش 3 درایو و میتونه درایو 4 رو هم خیلی جاها بذاره که کسایی که تبحر خاصی دارن میتونن تشخیص بدن که کی درایو 4 رو میزنه و کی درایو 5 رو میزنه. و خب اگر درایو 5 رو بزنه سطح تریدش فهم کنیم. باز میگم اینجا ما قرار نیستش که تکنیکال درس بدیم که بخوایم اینها رو توضیح بدیم. کسایی که الیوت کار میکنن میتونن از این الگو استفاده بکنن. امواج الیوت رو میتونن موج شماری بکنن، 1 2 3 4 5 یا ABC. برای کسایی که با سبک آقای لنسبکس پول بک ها رو وقتی که میخوام بشمارم به نظر من خیلی میتونه کمک بکنه. ABCD ای رو برای کسایی که الیوت کار میکنن، که باز اگر بخوایم مثلا یه مثالی بزنیم در تایم فریم روزانه یه موج شماری هم بکنیم. ببین الان یک موج ABC اینجا خودش هست. ببینید موج A B C که اگر ما بخوایم این رو اندازه بگیریم اینا، ببین از اینجا موج A شروع شده تا به اینجا رفته، یه اصلاح داشتیم تا احتمالا فیبویی که الان براتون رسم میکنم. موج B تموم شده و موج C رو داریم که حالا نسبت داره دیگه. کسایی که الیوت کار میکنن یا حتی خود کلاسیک، چرا الیوت، میدونن که این موج A تا این نوک برابر است با ابتدای شروع موج B تا C. خب اینجا چرا نسبتش درست در نیامده؟ بذارید یه ذره نگاه بکنم. اینجا موج A این بالا داشتیم، الان فهمیدم. ببین اینجا یه شادو هم داشتیم. اینا میبینید شادو رو، من اینو در نظر نگرفته بودم. اینو پاکش بکنیم. این برای تارگت گذاری، برای نمیدونم خب خیلی از دیدگاه ها میتونه مفید باشه. حالا درست شد. خب بازم درست نشد ولی خب یه مقدار بیشتر رفته و اون هم باید ببینیم که برای چی بوده. ولی معمولا این اتفاق میفته که ما موج ABC رو وقتی میزنیم موج B برابر با موج A هستش. و اگر بخوام یه بار دیگه و یه جای دیگه نشونش بدم این قضیه رو، پر موج ABه، ولی من باز هم دارم دنبال یک موج خیلی شیک میکردم که این ته بازار هم یه دونه پیدا کردم. ما یه دونه موج A داریم که برای تایم فریم بالاتر هست، یه اصلاح داریم و موج C داریم. احتمالاً برای تایم فریم هفتگیه. چرا میگم تایم فریم هفتگیه؟ به خاطر اینکه پول بکش اینجوری الان درست در اومد، اونجوری درست در نیامد که موج A معمولاً برابر با موج C. و ما اگر بخوایم این پترن ها رو
اشتباه باز چیز کردم، باید از بی رو از اینجا در نظر بگیریم. باز هم اشتباه کردم، من باید شادو رو میگرفتم. این موج A بود، این اصلاح B و الاخر. خب حالا کاری نداریم که کسایی که ترید میکنن میان یک ناحیه‌ای رو در اینجا پیدا میکنن و به دنبال ورود هستن که خب یه ناحیه خیلی خوبم داده. باز هم موج C یه مقدار بیشتر رفته. اینجا ببینید میان در تایم فریم حالا پایین تر تریگرش که اگر تایم فریم ویکلی باشه 4 ساعته میان و این ناحیه پول بکی رو پیدا میکنن و الی آخر که خب اینجا بیس معاملاتی که اینجا داده برای ما نقطه ورود خوبی میتونسته باشه. پس اگر کسایی که میخوان توی هارمونیک، توی سبک کلاسیک، توی سبک ارزم به حضورتون که سبکای دیگه کار بکنن، از این ابزار استفاده میکنن. اینم بیس معاملاتی که زیرو تریگر کندل داریم ما اینجا و میتونه نقطه ورود خوبی باشه برای گرفتن موج C در جواب موج A که حالا میشه کار کرد. پس اگر من بخوام پترن های ABC رو بکشم، پترن های هدن شولدر رو بکشم، پترن های هارمونیک رو بکشم و پترن های ABCD مثلثاتی رو بکشم، تریانگل بکشم، تری درایو بکشم، موجهای الیوت رو بکشم، میتونم از این ابزار استفاده بکنم. بذارید یه الیوت هم پیدا بکنیم و من براتون رسم بکنم. البته یه نکته ای رو من تا دارم رسم میکنم بگم، به خودم قول داده بودم که به هیچ عنوان نیام در مورد با سبکای معاملاتی توی ویدیوهایی که در مورد با مسئله خاصی دارم ضبط میکنم صحبت بکنم و هر صحبتی که میبینید من دارم انجام میدم در مورد با سبکای معاملاتی هیچه. خب ببین من زمانی که بخوام مثلا دارم میگم در مورد با کلاسیک صحبت بکنم صحبت میکنم و مطمئن باشید که 1 2 3 4 5 مطمئن باشید که این موج A از این شروع میشه. 1 2 3 4 5 اینم الیوتش. اگر من بخوام در مورد با الیوت ویدیویی ضبط بکنم یا دوره‌ای ضبط بکنم، اگر بخوام در مورد با عرض تقاضا صحبت بکنم یا اگر بخوام در مورد RTM ICT یا هر چیز دیگه‌ای صحبت بکنم کلاسیک، مطمئن باشید با جون و دل و با ریز تمام قضایا مثل این چیزی که دوره‌ای که داره ضبط میشه ضبط میکنم و الان اگر میبینید یه پترنی رو میکشم ازش راحت رد میشم، چون اصلا قرار نیست اینجا پترن یاد بدم، یه چیزی میکشم میره و ولی اگر بخوام به اون قسمتش برسم مطمئن باشید که تمام دقت رو میرسونم. صرفا داریم اینجا تردینگ ویو رو کار میکنیم و اگر دارم میگم اگر بخواید برید الیوت کار بکنید که الیوت کارها میان موج میشمارن، میان میگن که آقا یک موج یکی داریم، یک اصلاح B داریم یا دوی داریم، یک موج C داریم و که موج C توی 1% خیلی زیادی الیوت کارا میگن که بزرگتر از موج A هستش و یک اصلاحی که خود این اصلاح ها فیبای خاصی دارن، هنوز به فیباها نرسیدیم و موج آخر که بعد از این موج یک ABC اصلاح هم داریم که این اتفاق هم افتاده. پس الیوت کارا اینجوری کار میکنن، از این پترن ها استفاده میکنن برای رسم تحلیل هاشون. خب بریم برای عرضم به حضورتون که گزینه بعدی. اینجا ما یک گزینه‌ای داریم که میتونیم چیکار بکنیم، میتونیم بیایم برای اینکه موج‌ها و تایم‌های دقیق رو روی چارت مشخص بکنیم این کارو بکنیم. به چه درد میخوره؟ ببینید اگر ما یک نکته رو بذارید بگم، این فکر میکنم خیلی براتون جذاب باشه. بریم روی اکانت خودم یه لحظه استاپ بزنم. خب بیت کوین هم که این ناحیه خودش رو هانت کرد و میتونه رو به بالا حرکت بکنه. بذارید من شاخص داو جونز رو بیارم، USC شاخص داو جونز USC درست سرچ کردم و یه نکته رو من بگم بهتون همینجا. ببینید ساعت 5 یا 6 حالا تایماشون تغییر میکنه دیگه بر اساس ساعت و تایم گرینویچ، یا ساعت 5 یا ساعت 6 که میتونم یه لحظه استاپ بزنم برم پیدا بکنم، ولی برای اینکه
سریع کارمون انجام بشه، ساعت 5 به وقت تهران، 5 عصر، اینهاشش دقیقا همینجا یه آلت وی میزنم. آلت ویم نیفتاد به خاطر اینکه توی این اکانت ورتیکالام بیرنگه. بچه شورتکات ها هم میتونید پیدا بکنید، میتونه خیلی براتون کمک کننده باشه. ببینید این ساعت 5 جمعه است، بعد رفتیم جمعه هم پیدا کردیم، دوباره 5 شنبه هم پیدا بکنیم، اینا این کندله میشه. ببینید توی این شاخص هر آلت وی، حالا درست شد، ساعت های 5 باز شدن بازار آمریکا رو داریم، بازار بورس آمریکا، نه نیویورک، سشن نیویورک رو نمیگم. و تریدهای فوق‌العاده میشه کرد توی این بازار. ما میتونیم دوتاشو که مشخص کردیم دیگه، روزهای آینده رو بیایم با استفاده از این ابزار، کجا رفتش این ابزار، بیایم این موج 1 رو بندازیم روی موج 2، دیگه سومیش میفته دیگه همون ساعت 5. ببینید دیدین بعدی هم ساعت 5 دیدین. و اینجوری شما میتونید خیلی راحت دیگه هر ساعت 5 رو متوجه بشید اینجا افتاده ساعت مثلا 5:30 به خاطر این گپ اتفاق افتاده. ببینید اینجا یک گپی ما داشتیم، دوباره اینجا و الی آخر. این میتونه چارتتون رو به سایت های مساوی تقسیم بکنه که براتون کاربردی باشه. باز شدن خود سشن هم خوبه، یعنی باز شدن خود سشن هم شما میتونید این کار بکنید که بیاید مثلا لندن در حال حاضر که این ویدیو رو ضبط می‌کنم ساعت 10:30 صبح به وقت تهران باز میشه. من طلا رو دوباره بیام این کار رو بکنم، بذارید یه چند روز بریم عقب، بریم تایم فریم 1 ساعت دیگه، تو دیلی که نمیشه باز شدن لندن رو نشون داد. خب بریم سراغ ساعت 10:30 صبح، یه ورتیکال بندازیم 8:30 11:30 10:30. اینجا لندن باز شده، دوباره 10:30 فرداش میفته اینجا. و من اگر بخوام فردا و روزهای آینده رو مشخص کنم با این ابزار میتونم بیام دیگه 10:30 صبح فرداش میفته اینجا و الی آخر، و باز شدن ها و اوپن های بازار لندن رو خواهم داشت. پس این ابزارها میتونن توی تحلیل های شما کار بکنن، کمک کننده باشن. و اینجا تایم زون رو داریم که تقریبا مشابه همین قضیه است و یه مقدار دیزاینش رو خوشگل‌تر میکنه که میتونه مثلا بهتون نشون بده که پیک و اوج مثلا یک بازه زمانی تا بازه زمانی بعدی کجاش هست. اگر مثلا این کار رو برای یک روز معاملاتی انجام بدید می‌بینید که این وسط دیگه اوج این قضیه است. و بریم سراغ ابزار آخری که خب این میتونه، ببینید یه نکته رو من بگم بهتون. من تقریبا اگر حالا تعریف هم نباشه، چیز خاصی هم حالا ندارم، ولی فکر میکنم 5 سال رو به صورت مداوم و به صورت حرفه‌ای افتخار حضور در بازار رو داشتم و تا به الان. و توی این 5 سال خب سبکای خیلی زیادی رو یاد گرفتم، دوره‌های خیلی زیادی رو شرکت کردم، دوره‌های خارجی و حرفه‌ای خیلی خوب. و یه نکته‌ای که وجود داره، فکر نکنید که مثلا حتما باید همه چی یاد بگیرید. این ابزار مثلا واقعا به درد نمیخوره، خب به کارتون اونقدر نمیاد. البته یک مبحثی ما توی موج شماری توی سبک حالا اسمش هم نیارم داشتیم که شاید اونجاها مثلا به کار بیاد، ولی اونقدر مثلا این کار به درد نمیخوره. مثلا دارم میگم شما با استفاده از این ابزار میتونید زمان و تایم رسیدن بازار رو به یک سری از پیوت ها پیدا بکنید. البته بازار اونقدر ترتمیز نیستش که حتما بیاد احترام بذاره به مثلا اون چیزی که شما میخواید. مثلا من اگر اینو به این وصل بکنم، ببین این پیوت رو اومدم به این پیوت وصل بکنم، حالا از شانس این پیوت در اینجا رسیده به اینجا، خب ولی این نگاه بکنید بعدیش نتونسته این کار بکنه. خب اونقدر نمیتونید استناد بکنید به این قضیه. باز هم تکرار میکنم بهتون، در حد و توان اون چیزی که
دارم و سالی که دارم کار میکنم، اونم نه کار کرده معمولی، حداقل روزی 10 ساعت دارم توی بازارهای مالی کار میکنم توی تمامشون. واقعا این مثلا ابزار اونقدر به کار من نمیاد و اگر جایی ببینم که یه نفر مثلا اینو انداخته رو چارتش و داره ازش استفاده میکنه، اولین چیزی که به ذهن خود من میرسه اینه که یا این بنده خدا تازه کاره، یا دنبال جذب مثلا افرادی هستش که بیاد مثلا یه مبحثی رو بگی که چه میدونم چرا حتما باید بازار مثلا طبق این آرایش عمل بکنه که ما بیایم مثلا از این پترن هم استفاده بکنیم. خب اینم از این. البته شاید یه جایی برای نشون دادن یه چیزی به کارتون بیاد. رسیدیم به فیبوناچی ها و فیبو ها. در مورد با فیبو و اینکه از کجا میاد، چه کسی از توی ریاضیات چه کمکی به ما میکنه، فیبو ها و اعداد فیبو توی طبیعت کجاها استفاده میشه، توی بدن انسان این اعداد به صورت خیلی معجزه آسایی داره کار میکنه. اگر یه سرچ کوچیک بکنید متوجه این اعداد میشید که مثلا فواصل بین چه میدونم بین دو ابرو تا نوک بینی میتونه برابر باشه با مثلا زیر لب تا روی چونه و هزار نسبت ریاضی دیگه را نسبت های ریاضی که توی چه میدونم طبیعت روی درخت‌ها، روی برگ‌ها و هزاران چیز دیگه وجود داره. اعدادی هستن که خب اعداد مهمی هستن که ما در ترید هم استفاده میکنیم. البته باز همینجا بهتون بگم که ما تا به الان که هیچ ویدیویی در مورد با فیبوها و سبک فیبو و سبک گن من رکورد نکردم و سبک خیلی سختی هم هستش، ولی خیلی میبینید که میان از اینا استفاده میکنم، خیلی هم جذابن. من چند تاشو بهتون میگم ولی باز میگم آموزش نیست. من نباید زیاد تکرار بکنم چون حوصله شما سر میره. یه وقت خدایی نکرده با دیدن آموزش تریدینگ ویو فکر نکنید که سبک یاد گرفتید. این ویدیو آموزش سایت تریدینگ ویو، وگرنه نه اینجا قرار شما ناحیه حمایت مقاومت یاد بگیرید، نه قرار فیبو یاد بگیرید، نه قرار کانال کشیدن یاد بگیرید، نه قرار چیز دیگه یاد بگیرید. فقط ابزاره. اگر میخواید یاد بگیرید باید برید سر کلاس مربوط به خودش. ولی کسایی که فیبو میکشن ریتریسمنت با استفاده از 2 نقطه که از شروع یک موجی تا انتهای اون موج شروع میکنن به کشیدن فیبو. حالا اینکه چجوری بفهمید ابتدای یک موج کجا هستش و انتهای یک موج کجا هستش جای خود داره و اون خودش میتونه 1000 تا بحث داشته باشه، ولی کسایی که فیبو استفاده میکنن میان ابتدای یک موج رو به انتهای یک موج وصل میکنن و در پول بک و در اصلاح یه سری لول ها براشون مهم میشه که لول 50% نگاه بکنید. اینجا یه لول نیم داریم، یه لول 38 صدم داریم که این دوتا لول خیلی میتونه برای کسایی که تریدر هستن مهم باشه که خب میان در تایم فریم پایینتر تریگر میگیرن و وارد میشن که خب اینجا لول 38ش کار کرد. توی الیود یادتونه که گفتم یا توی هارمونیک خیلی از فیبو استفاده میکنن و براشون مهمه که اصلاح تا چه لولی اتفاق افتاده. همین لگی که اصلاح کرده میبینید، همین لگی که اصلاح کرده دقت بکنید، ما اگر انتها رو به ابتدای موج وصل بکنیم اصلاحی که اتفاق افتاده و بازار تونسته برگرده تا لول نیم بوده. دوباره اینجا خب مهمه که مثلا کسی که فیبو کار میکنن حواسشون به این لول هست. باز هم تأکید میکنم که اگر میبینید که من دارم از کلوز شروع میکنم، از شادو میگیرم برای رسم فیبو یا هر چیز دیگه، دقت نکنید. من جایی که بخوام در مورد با فیبو صحبت بکنم اصلا خیلی از این اعداد رو تغییر میدم، اصلا حساب ندارم یا قبولشون ندارم. خیلی از این اعداد مثلا عدد 23 صدم رو من کار نمی کنم و اعدادی که دارم یه چیز دیگه است. بر اساس اعداد فیبو جای چیز دیگه کار میکنم و جای مخصوصی از فیبو استفاده میکنم. دوباره چه میدونم اگر بخوام یه لگ حرکتی رو کار بکنیم یا همین حرکت اسپاک رو میبینید چقدر قشنگ که مربوط به خبرم قطعا هست، میتونیم همین یه دونه رو برای پیدا کردن گپش یک فیبو رسم بکنیم. اگر من از کلوز کشیدم باید اینجا هم کلوز بگیرم. باز نگاه بکنید لول نیم چقدر خوب کار کرده و کسی که از فیبو استفاده میکنن میان از این ابزار استفاده میکنن
و حتی تارگت هم میتونن استفاده بکنن و میتونن انتظار داشته باشن که بازار در لول هایی که اینجا 3.618 یا 2.618 میتونه تارگت گذاری بشه و از فیبو ریتریسمنت استفاده میکنم. من خودم از این فیبو توی اکانت شخصیم با استفاده برای به دست آوردن ریسک ریوارد استفاده میکنم. شاید مثلا زیاد جالب نباشه، ولی مثلا من موقعی که میخوام تارگت های خودم رو، ریوارد های خودم رو بگیرم، حالا مثلا تو اینجا بخوام اینو بگم و این ویدیو رو تموم بکنم و السلام، اینجا که مثلا تحلیلم بوده روی ساپورت بودم، خط روندم شکسته یا هر چیز دیگه ای، من اینجا فیبو 2 نقطه ایم رو میام بعد از کلوز اینجا نقطه ورودم میشه، حد ضررم میذارم این زیر و نگاه بکنید این میشه ریوارد یکم، این میشه ریوارد 2، ریوارد 3، 4 و الی آخر. من با استفاده از این فیبو و تنظیماتی که دارم میام ریوارد برای خودم مشخص میکنم. تو متا تریدر هم همینه. من فیبو میام ازش به عنوان این پوزیشن سایزی که اینجا بود بهتون فیبو بهتون ریوارد نشون میداد. منتها فرق این با این چیه؟ این که این خودش نشون میده رو چه ریواردی هست. این هی باید بالا پایین بکنید تا بهتون نشون بده که الان ریوارد چند و تارگت چندی. من خودم از فیبوی 2 نقطه‌ای ها توی هم اکانت متا تریدر هم توی اکانت تریدینگ ویو به این صورت استفاده میکنم. حالا اگر بریم مثلا روی تحلیل های چه میدونم اینجا هم میبینید که خیلی باز اینجا فیبو رو ازش به عنوان تارگت گذاری استفاده کردم. ببینید مثلا مثل اینجایی که وارد معامله فروش شدم احتمالاً در تایم فریم پایین تر، ببینید ایناشش. خب ببینید نقطه ورود اینتری، این شادوی میشه نقطه ورود، استابلاس این پشت، ریوارد 1 2 3 و تمام. خب امیدوارم از دیدن این ویدیو هم استفاده لازم کرده باشید. چند تا دیگه منو مونده که توی قسمت‌های بعدی بهشون میپردازیم.